بعد از اینکه قالب بندی ستون ها و دیوار بارشی ها تمام شد، ما میایم تمام دیوار بارشی ها و ستون ها رو شاغول میکنیم و بعد از اون میتونیم بتون ریزی رو انجام بدیم. موقع بتون ریزی با یک برنامه ریزی انجام بدیم که کدوم قسمت سازه هامون اول بتون ریزی رو انجام بدیم. دیوار بارشی ها، مخصوصا دیوار بارشی ها یک طرفه، چون ارتفاع و حجمشون زیاده ما نمیتونیم یک مرحله بتون بریزیم، چون اگه تو یک مرحله بتون ریزی رو انجام بدیم و پر کنیم، یکی از مشکلاتی که وجود داره به خاطر حجم بتون فشار بتون انقدر زیاد میشه که ممکنه دیوار همسایه رو تخریب کنه یا قالب رو جابجا کنه. پس ابتدا میایم 1/3 دیوار بارشی رو با احتیاط بتون ریزی رو انجام میدیم. تو این فاصله یکی از نیروها میاد 1/3 بتون ریخته شده دیوار بارشی رو ویبره میکنه و اونو متراکم میکنه. ستون ها رو ما تو 2 مرحله بتون ریزی میکنیم و ستون های خیلی بلند رو توی 3 مرحله بتون ریزی میکنیم. دلیل دیگری که ما میایم توی چند مرحله بتون ریزی رو انجام میدیم به خاطر ویبره زدن بتونه، چون اگه ما تو یک مرحله ستون به این ارتفاع رو بتون ریزی کنیم، موقع ویبره زدن تو حجم بتون زیاده، ویبره به خوبی انجام نمیشه، مخصوصا قسمت های پایین ستون. و اکثرا تو خیلی از پروژه‌ها میبینید که قسمت پایین ستون کرمو شده. یکی از دلایل دیگه هم که قسمت پایین ستون کرمو میشه به خاطر اینه که شلنگ ویبره کوتاهه. توجه کنید ویبره که انتخاب میکنید شلنگش بلند باشه به حدی که اون شلنگ ویبره تا پایین ستون برسه و پایین ستون رو بتونه خوب ویبره کنه. این ستونی که اینجا میبینید بزرگترین مشکل قالب بندیش اینه که قالب ستون 2 تکه بسته شده، همونطوری که میبینید یک قالب 50 و یک قالب 10 کنار هم بسته شده و فشار بتون باعث شده این 2 تا قالب از همدیگه جدا شده و ستون شکم پیدا کنه و در نهایت در زمان بتون ریزی نیروها دارن سعی میکنن این قالب به جای خودش برگردونن که تقریبا کار محالی هست، فقط میشه جلوی پیشروی اون رو بگیریم دیگه. پس قالب بندی ستون ها سعی کنید 2 تکه نباشه، یا اگر مجبور شدین 2 تکه ببندید حتما مهار بندی اون رو به خیلی خوب انجام بدید و از یوها و پشت بندها به خوبی استفاده کنید. پایین لوله رو اگر توجه کنید فشار بتون حتی لوله ها رو هم خم کرده. الان اینجا شما به راحتی میتونید تشخیص بدید که چجوری لوله خم شده و ستون شکم پیدا کرده. دقیقا از همینجایی که قالب 10 به قالب 50 وصل شده درز قالب بندی باز شده. بعد اینکه 1/3 اولیه بتون دیوار بارشی یک مقدار خودش رو گرفت، میام 1/3 بعدیش رو میریزیم و بعد هم 1/3 نهایی رو میریزیم، یعنی توی 3 مرحله به ترتیب دیوار بارشی ها رو بتون ریزی میکنیم. این ستون های بلند هم بهتره توی 3 مرحله بتون ریزی بشه و توی هر مرحله بتون قبلی ویبره بشه. بعد از اینکه ستون ها و دیوار بارشی ها رو بتون ریزی کردیم، بعد از بتون ریزی هم دوباره شاغول بودن ستون ها رو باید چک کنیم، چون موقع بتون ریزی همین فشاری که بتون داره به قالب وارد میکنه یا اینکه مثلا نیرو میره روی ستون وای میسه یا چکش هایی که برای متراکم کردن بتون به ستون زده میشه، ممکنه ستون از شاغول بودن یک مقدار خارج بشه. پس بعد از بتون ریزی هم دوباره ما شاغول بودن ستون ها رو چک میکنیم. یکی از نکات مهم بتون ریزی ستون ها اینه که بدونیم تا چه ارتفاع بتون ریزی رو انجام بدیم. اینکه چجوری ارتفاع بتون ستون هامون رو بفهمیم توی مبحث بعدی که در مورد آرماتور بندی و قالب بندی تیرها هست کامل توضیح دادم که چجوری ارتفاع ستون هامون رو بتونیم با توجه به ارتفاع تیرها یا همون آویز تیرها به دست بیاریم. پس اونجا آشنا میشید که ارتفاع بتون ریزی ستوناتون رو چجوری به دست بیارین و تا چه ارتفاعی بتون ستوناتون رو بریزین. در مورد خود بتون، اینکه بتون چی هست، چه بتونی رو باید برای پروژه‌مون سفارش بدیم، اون بتونی که برای پروژه ما آورده شده آیا بتون مناسبیه، در مورد روش آزمایش بتون و اینکه چجوری برگه‌های آزمایش رو بخونیم، به طور کامل همه چیز در مورد خود بتون توی دوره بتون صحبت شده و حتما اون دوره رو به عنوان
دوره پیش نیاز این دوره اسکلت بتونی مشاهده کنید. چکش زدن هم یک روش مکمل دستگاه ویبره برای متراکم کردن بتون ستون و دیوار بارشی، مخصوصا قسمت پایین ستون و دیوار بارشی ها. البته این نکته مد نظرتون باشه، بعد از اینکه بتون یک مقدار خودشو میگیره، یعنی بعد از چند ساعت از بتون ریزی، شما دیگه اجازه ندارید ویبره کنید یا چکش بزنید یا قالب ها رو جابجا کنید یا بخواید شاغولش کنید یا آرماتورها رو تکون بدید، چون این بتون خودش یک مقدار گرفته و این کارها باعث ایجاد تنش و ایجاد ترک در بتون میشه و این ترک همینجور ماندگار باقی میمونه. اینجا میبینید که بعد از بتون ریزی دوباره شاغول بودن ستون ها و دیوار بارشی ها چک میشه.